از آغاز باید که دانی درست، سر مایه گوهران از نخست. که یزدان ز ناچیز چیز آفرید، بدان تا توانایی آرد پدید. سر مایه گوهران این چهار، برآورده بی رنج و بی روزگار. یکی آتشی بر شده تابناک، میان آب و باد از بر تیره خاک. نخستین که آتش به جنبش دمید، ز گرمیش پس خشکی آمد پدید. وزان پس ز آرام سردی نمود، ز سردی همان بازتری فزود. چو این چار گوهر به جای آمدند، ز بحر سپنجی سرای آمدند. گهرها یک اندر دگر ساخته، ز هر گونه گردن برافراخته. پدید آمد این گنبد تیزرو، شگفتی نماینده نو به نو. ابر 10 و 2 7 شد کدخدای، گرفتند هر یک سزاوار جای. در بخشش و دادن آمد پدید، ببخشید دانا چنان چون سزید. فلک ها یک اندر دگر بسته شد، بجنبید چون کار پیوسته شد. چو دریا و چون کوه و چون دشت و راغ، زمین شد به کردار روشن چراغ. ببالید کوه آبها بردمید، سر رستنی سوی بالا کشید. زمین را بلندی نبود جایگاه، یکی مرکزی تیره و سیاه. ستاره برو بر شگفتی نمود، به خاک اندرون روشنایی فزود. همی بر شد آتش فرود آمد آب، همی گشت گرد زمین آفتاب. گیاه رست با چند گونه درخت، به زیر اندر آمد سرانشون ز بخت. ببالد ندارد جز این نیرویی، نپوید چو پویندگان هر سویی. وزان پس چو جنبنده آمد پدید، همه رستنی زیر خویش آورید. خور و خواب و آرام جوید همی، وزان زندگی کام جوید همی. نه گویا زبان و نه جویا خرد، ز خاک و ز خاشاک تن پرورد. نداند بد و نیک فرجام کار، نخواهد ازو بندگی کردگار. چو دانا توانا بد و دادگر، از ایرا نکرد ایچ پنهان هنر. چنین است فرجام کار جهان، نداند کسی آشکار و نهان.